سلام و همه دوستان عزیز و گرامیم. امیدوارم هر کجا که هستید مثل همیشه خوب و خوش و سلامت باشید دوستان عزیزم. اول اینکه یه معذرت خواهی به شما بدهکارم به علت اینکه مدتی بود همراه شما عزیزان نبودیم به خاطر یه سری از مشکلات و شروع کردیم کارمون رو انشالله با قدرت براتون ویدیوهای زیبا و جذاب و دیدنی رو تهیه کردیم که انشالله در روزهای آینده براتون آپلود میکنیم، به نمایش میذاریم و امیدوارم از دیدن این ویدیوها خوشتون بیاد و لذت ببرید. بریم با هم یک ویدیوی زیبا رو از منطقه زیبای سراوان که معروف به جنگل‌های سراوان هست و جای خیلی زیبا و دیدنی داره به اتفاق ببینیم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد. عزیزان سعی میکنیم هرچند مختصر اطلاعاتی در مورد این جنگل بهتون بدیم. موقعیت این جنگل زیبا در استان گیلان کیلومتر 17 جاده رشت به تهران هستش عزیزان. اگه بخوایم در مورد مساحتش بهتون بگم، مساحت خیلی بزرگی داره و یکی از جنگل‌های بزرگ کشوره. مساحت این جنگل حدوداً 1487 هکتار عزیزان. حدوداً 210 هکتار از این جنگل پارک حفاظت شده، 521 هکتار از اون برای تفرج گسترده و 756 هکتار از اون به تفرج متمرکز اختصاص یافته. طول شمالی و جنوبی جنگل سراوان 7600 کیلومتر و عرض متوسط آن در جهت شرقی غربی آن حدود 2 کیلومتره. جالبه که بدونید محدوده پارک جنگلی سراوان از شمال تا جاده در پشت به پشتام و سمت غرب تا کچا جکول بندان و از سمت شرق تا جاده آسفالتی رشت به تهران امتداد داره. برای اونایی که علاقه زیادی به عکاسی دارند، این جنگل لوکیشن های خیلی زیبا برای عکاسی داره دوستان عزیز.
عزیزان، اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده ممنون میشم که کانال ما رو سابسکرایب کنید، به دوستان خودتون پیشنهاد بدید. نظرات خودتون رو که برای ما خیلی محترمه ارسال بکنید در مورد این ویدیو. ممنون میشم که لایک هم بکنید. لایک ها و نظرات شما به ما این دلگرمی رو میده که بتونیم برای شما ویدیوهای زیبا و جذابتری رو تهیه بکنیم.